هوش مصنوعی دروغ میگه. خیلی مراقب باش. بیا تا بهت بگم چرا. هر بار که یه جواب از هوش مصنوعی خیلی به دلم میشینه، یه علامت خطر توی ذهنم روشن میشه. چون بعضی جواب‌ها برای حل مسئله نیستن، برای ساکت کردن ذهنن. تا حالا شده یه چیزی رو از هوش مصنوعی بپرسی، جوابش رو بخونی و با خودت بگی عجب، دقیقاً همون چیزیه که میخواستم بشنوم. نه شوکه شدی، نه شک کردی، نه رفتی چک کنی ببینی درست میگه یا نه. فقط پذیرفتی. من آیلام و اگه بخوام رک بگم، خطرناکترین لحظه دقیقاً همون جاست که جواب خیلی خوب به نظر میرسه. داستان از کجا شروع میشه؟ اولش همه چی هیجان انگیزه. تو سوال میپرسی و اون جواب میده. سریع، مرتب، با اعتماد به نفس. کم کم بهش عادت میکنی. بعد یه اتفاق عجیب میفته. دیگه از خودت نمیپرسی درسته یا نه. میپرسی چرا اینقدر منطقیه؟ و اینجاست که مشکل شروع میشه. بذار ساده بگم. هوش مصنوعی دروغگو نیست، اما راستگو هم به اون شکلی که ما فکر میکنیم نیست. اون مثل یه دوست خیلی پرحرفه که همیشه یه چیزی برای گفتن داره، حتی وقتی مطمئن نیست. ما آدم‌ها عاشق آدم‌های با اعتماد به نفسیم. فرض کن ازش میپرسی چرا بعضی آدم‌ها هیچ وقت پولدار نمیشن؟ بهت جواب میده باورهای محدود کننده دارن، تنبلی، نداشتن هدف، ترس از ریسک. همه چی قشنگه، همه چی آشناست، همه چی هم به ظاهر درسته. ولی یه سوال مهم هیچ وقت پرسیده نمیشه. این برای همه صدق میکنه؟ نه، اصلاً. اما چون جواب روان و قانع کننده است، مغز ما میگه قبول میکنم. پس دروغ کجاست؟ دروغ اونجایی نیست که اطلاعات غلط داده میشه. دروغ اونجاییه که اطلاعات ناقص کامل به نظر میاد. و این خطرناکه. چرا این اتفاق میفته؟ خیلی ساده است. هوش مصنوعی ساخته شده که جواب بده. مکالمه رو جلو ببره و تو رو نگه داره. نه اینکه بگه نمیدونم. ما از یه آدم اگه بشنویم نمیدونم، اعتمادمون کم نمیشه، ولی از یه سیستم انتظار نداریم. هوش مصنوعی حقیقت رو کشف نمیکنه. اون احتمال رو حدس میزنه. یعنی چی؟ یعنی از بین میلیاردها جمله‌ای که قبلا نوشته شده، اون جمله‌ای رو میاره که محتمل‌تره، شبیه‌تره و بیشتر استفاده شده، نه لزوماً درست‌تر. مشکل اصلی خود ماییم. ما سوال‌هامون رو کلی، کوتاه و با بی‌حوصلگی میپرسیم. مثلا میپرسیم بهترین راه موفقیت چیه؟ یا امروز چی بپزم؟ چرا زندگیم اینقدر سخته؟ این سوال‌ها جواب‌های کلیشه‌ای دارن. چرا این جواب‌ها خطرناک میشن؟ چون آروم آروم جای فکر کردن رو میگیرن. جای تردید و تجربه رو میگیرن. و یه روز میرسه که به جای فکر کردن و تصمیم گرفتن با جواب‌های اون زندگی میکنیم. حالا میرسیم به یه نکته خیلی مهم. هوش مصنوعی خیلی خوب بلده باورهای قبلیت رو تقویت کنه. اگه فکر میکنی دنیا ناعادلانه است، جوابهایی که میگیری اینو تایید میکنه. یا مثلا ساعت 11 شبه، خسته ای، کلافه ای، گوشی دستته. از هوش مصنوعی میپرسی چرا حوصله هیچ کاری رو ندارم؟ جواب میاد کمبود انگیزه، استرس، فرسودگی، نداشتن هدف. همه چی منطقیه. سر تکون میدی و میگی آره دقیقاً همینه. ولی سوال واقعی این نبود. سوال واقعی این بود: من 12 ساعت امروز چی دیدم؟ چی خوردم؟ چقدر خوابیدم؟ چند بار گوشی رو الکی باز کردم؟ اما ما اینا رو نمیپرسیم چون سخت‌تره. پس یه جواب عمومی میگیریم برای یه مشکل شخصی. بعد چی میشه؟ میگیم دیدی هوش مصنوعی چقدر میفهمه. نه، ما فقط یه جواب آماده گرفتیم که به درد همه میخوره و به درد هیچ کس نمیخوره. پس باید چی کار کنیم؟ قرار نیست حذفش کنیم. قرار نیست دشمنش باشیم. ولی باید هوشمندانه تر ازش استفاده کنیم. 3 قانون ساده رو که خودم رعایت میکنم بهت میگم. اولین قانون اینه که به جواب اول اعتماد نمیکنم. اولین جواب معمولاً راحت ترین و عمومی ترین جوابه. برای همینه که همیشه یه سوال ساده دیگه میپرسم. از یه زاویه دیگه چطور؟ دومین قانون اینه که جوابهای خیلی قاطع رو مشکوک میدونم.
زندگی واقعی با همیشه و قطعاً جلو نمیره. هر چیزی که بیش از حد مطمئنه معمولاً ساده سازی شده. مثلا وقتی هوش مصنوعی میگه اگه این کارو بکنی حتما موفق میشی، من همونجا مکث میکنم. چون اگه موفقیت فرمول قطعی داشت، الان همه بهش رسیده بودن. و اما قانون سوم، وقتی جواب خیلی به دلم میشینه بیشتر بهش شک میکنم. چون بعضی جوابها درست نیستن، فقط آروم کنندن. مثلا وقتی میپرسم چرا پروژم رد شد؟ جواب میاد تو ایدت عالی بود، مشتری سختگیر بود. یه لحظه حس خوبی پیدا میکنم، ولی همونجا مکث میکنم. چون شاید مشکل ایده نبوده، شاید ارائه یا نحوه اجرای پروژه ضعیف بوده. اگه حواسمون نباشه، هوش مصنوعی تبدیل میشه به تسکین دهنده ذهن، نه ابزار رشد. من فکر میکنم برای تصمیم‌های مهم فقط باید ازش ایده بگیریم، نه نسخه. مثلا وقتی از هوش مصنوعی میپرسی پایتخت فرانسه کجاست، در واقع نمیره توی نقشه بگرده. اون میبینه که در میلیاردها متنی که خونده، کلمه پاریس با احتمال 99.9% بعد از پایتخت فرانسه اومده. حالا اگه سوالی بپرسی که جوابش رو دقیقاً ندونی، باز هم سعی میکنه محتمل ترین کلمه بعدی رو حدس بزنه. حتی اگه اون کلمه از نظر تاریخی غلط باشه. یه ضرب‌المثل توی دنیای هوش مصنوعی هست که میگه ورودی زباله، خروجی زباله. هوش مصنوعی از روی اینترنت یاد میگیره و خب خودت بهتر میدونی که اینترنت پر از اطلاعات غلط، تئوری‌های مغرضانه، طنزهای جدی‌نما و اشتباهات انسانیه. تفکیک اینها برای موجودی که تفکر انتقادی به سبک انسانی نداره خیلی سخته. شاید مسئله این نباشه که هوش مصنوعی چرا گاهی دروغ میگه. شاید مسئله اینه که ما چرا وقتی جواب آماده میاد فکر کردن رو متوقف میکنیم. اگه میخوای بدونی چطور از هوش مصنوعی استفاده کنی بدون اینکه ذهنت تنبل بشه، یا اگه دوست داری یاد بگیری سوالهای درست بپرسی، با من همراه باش و کانال رو سابسکرایب کن. ویدیوهای بعدی رو از دست نده.